من میخواستم نبض بازار رو ببینم. مشتری ها چه چیزهایی از ما میخوان که ما نمیتونیم تولید کنیم یا نمیخوایم به هر دلیلی تولید کنیم. دیدم که شما تو نمایشگاه ها حاضر شدین و توی نمایشگاه ها قوقا کرده بودی. یه ذره از این داستان واسمون بگو. کم کم این اطلاعات روز دنیا، نگاه کردن به بسته‌بندی برندهای خوب دنیا باعث شد که ترغیب بشن و شروع کنن. کارآفرینای خانم ایرانی جزء اسطوره‌های استمرارن، چون نه فقط اینکه چالش‌های خانوادگی رو باهاش روبرو میشن، چالش‌های اجتماع هم هستش. خیلی مهم بود این قضیه برای من، به دلیل اینکه شاید اول به فکر فقط فروش بودم و اینکه یه بیزینسی رو برای خودم شروع کردم و خیلی مخالفت‌هایی با من میشد. یعنی شما حتی اون قسمت‌های دیتیل کارتون که مهمترینش اندازه‌گیری هم هستش رو تیم خانم داره انجام میده. و راضی با تیم خانم کار کردن؟ راستش رو ما بگو. این نکته‌ای که هی منتظرم بشنوم و هی نمیگی اسم برندتو بگو، حتما خیلی‌ها الان دوست دارن بشنونش. سلام، توانا عسکری هستم و یک سری برنامه پادکست داریم که با افتخار این اولین پادکستمون از سری پادکست هایی هست که در خدمت شما خواهیم بود و افتخار بزرگی نصیب من شده که توی این پادکست یک بانوی کارآفرین ایرانی رو دعوت بکنم و توی استانبول در خدمتشون باشیم. سرکار خانم نگار محمدی نسب. چطوری نگار جان، خوبی؟ متشکرم، مرسی. خیلی خوش اومدین. قربان شما، مرسی از دعوتتون. قربان شما. نگار جان، خیلی واسه من با ارزشه که امروز شما رو تو این برنامه دارم و این مجموعه‌ای که واسه ما خیلی با ارزشه رو با حضور شما داریم شروعش می‌کنیم، با حضور یک بانوی کارآفرین. نگار جان، خیلی دوست داریم بدونیم اول باهات آشنا بشیم، چی کار داری میکنی و چه اتفاقاتی داری رقم میزنی که دونه دونه بریم یه عالمه سوال داریم ازت بپرسیم. توی حوزه فعالیتی که دارم، من یه تولیدی کلا سیستم های جواهر فروش ها، مانکن هاشون، ویترین هاشون، جعبه ها و بسته بندی رو داریم انجام میدیم. سالهاست یه کارگاه تولیدی از کوچیک حالا تا الان که یه مقدار وسعتش بیشتر شده مشغول هستیم و یه سیستم پیاده کردیم که خانم هایی که تو این زمینه دوست داشتن و علاقه من بودن رو آموزش دادیم و داریم کار میکنیم. خیلی هم عالیه. یعنی مشخصا شما یه کارگاه تولید جعبه های جواهر، دکور مغازه های جواهر و یعنی با یکی از سختگیرترین قشرهای جامعه شما دارین کار میکنین. چون تجربه من اینه که جواهر فروشا و طلا فروشا و کسایی که توی این زمینه هستن بسیار آدمای ریزبین و حساسین، درسته؟ بله دقیقاً. اقتضای شغلشون هست، به خاطر دقت بالایی که دارن و با ریزترین حالا از لحاظ مقیاس وزن دارن کار میکنن و خیلی دقت بالایی روی کیفیت کارهاشون دارن. قطعاً براشون خیلی مهم هست که هزینه هایی که دارن بابت بسته‌بندی میدن یا نشون دادن محصولاتشون به حالا فروش به مشتریاشون و بازدید کننده ها میدن، دوست دارن که تو لول های بالا باشه و با دقت بالا تولید شده باشه. واقعیتش اینه که بسته‌بندی یکی از با ارزش ترین اتفاقاتیه که وجود داره تو دنیای امروز و خودمون هم داریم میبینیم دیگه. الان مثال میزنن اپل رو که نگاه میکنین، خود بسته‌بندیش یک فلسفه و یک ساختاری داره که موقعی که بازش میکنی اون حس لاکچری بودن رو القا بکنه و فکر میکنم که در کنار این که مردم دوست دارن اون جواهر و طلا رو که میخرن، این رو هم در کنارش اون جعبه و اون حسه رو کامل همراه خودشون داشته باشن. درسته؟ دقیقاً همینطور. منتها خیلی زمان برد و خیلی سخت بود به اینکه به این قضیه خیلی توجه ویژه بشه و ما فکر می‌کردیم که یک راه حل باید برای این در نظر بگیریم که چطور میشه مشتری‌ها رو ترغیب کرد به اینکه میتونن به روز باشه حتی بسته‌بندیشون و خیلی لوکس باشه و نسبت به گذشته تغییرات کنن. ما فقط به این نتیجه رسیدیم که تا این محصولات تولید نشه و عرضه نشه و دیده نشه نمیتونیم ذهنیت ها رو تغییر بدیم و اومدیم یه مقدار جسارت به خرج دادیم رو از نظر رنگ بسته‌بندی، از نظر کیفیت، لوکس بودن و همه این آیتم ها رو شروع کردیم تولید کردن و نشون دادن و حتی بدون فروش، فقط تبلیغ کردن. کم کم این اطلاعات روز دنیا، نگاه کردن به بسته‌بندی برندهای خوب دنیا باعث شد که ترغیب بشن و شروع کنن
خرید کردن و سفارش دادن و حتی انتظار بیشتر از کیفیت و بروز بودن بسته‌بندی از ما. چند ساله داری این کار رو انجام میدی؟ من از فروش شروع کردم، یعنی از تولید شروع نکردم کارم. مرحله اول از فروش بوده و حدوداً 18 ساله که تو این کار هستم. 18 سال تو این کار از فروش شاید حدود 3 سال تا 4 سال فقط فروش داشتم، ولی بعد از سال 4م تولید رو از اکونومی ترین بسته‌بندی شروع کردم تا حالا جوای لوکسی بتونم تولید کنم. چقدر خوشحالم که این رو الان دارم میشنوم و چون من داشتم یه محتوایی رو آماده میکردم مربوط به نایک بود و داستان نایک رو توی این محتوامون داریم میگیم. احتمالاً موقعی که بچه‌ها بخواین این ویدیو رو ببینن اون انتشار داده شده باشه. فیل صاحب برند نایک رو دارم میگم. این آدم از فروش کفشای ورزشی شروع کرد پشت صندوق ماشینش و بعداً با محدودترین امکانات شروع کردن کفش تولید کردن. دقیقاً مسیری که هر تولید کننده خلاقی میخواد طی بکنه، انگار یکی از مسیرهای اصلیش همینی که شما رفتی و خیلی جالبه. و با چه چالشایی روبرو شدی توی این مسیر؟ خب خیلی مهم بود این قضیه برای من، به دلیل اینکه شاید اول به فکر فقط فروش بودم و اینکه یه بیزینسی رو برای خودم شروع کردم و خیلی مخالفت هایی با من میشد که چرا داری این حالا توی این زمینه فعالیت میکنی، به فروش داری فکر میکنی. ولی من توی ذهنم تا ابد فروش نبود، صرفا فروش. من میخواستم نبض بازار رو ببینم. آیا اگر میخوام که با چالش‌های تولید و تولید این محصولات میخوام روبرو بشم، آیا چه چالش‌هایی دارم در راه؟ آیا این بازار میتونه مناسب باشه؟ آینده خوبی داره؟ با چه هدف‌هایی مثلا باید این کار رو شروع کنم؟ تو این 4 سال، حدوداً 4 سالی که فروش رو داشتم، اومدم همه رو بررسی کردم. چه مشکلاتی دارن تولیدیایی که دارن کار تولید جعبه رو انجام میدن، چه کمبودهایی دارن، چه چیزهایی رو در نظر نمیگیرن، مشتری ها چه چیزهایی از ما میخوان که ما نمیتونیم تولید کنیم یا نمیخوایم به هر دلیل تولید کنیم. اینها رو کنار هم گذاشتم و با یک هدفی که بتونم تمام این کمبودها رو رفع کنم در حدی که بتونم و در حد کم شروع کنم، شروع کردم به تولید. خیلی سختی‌های زیادی داشت برای اینکه وارد بازار بشی و بتونی نشون بدی که من هم یک قسمت کوچیکی از این تولید رو دارم، با رقیب‌ها بتونی مقابله کنی یا حالا کنارشون قرار بگیری، بتونی بازار خودت رو پیدا کنی. خب خیلی سختی‌هایی داشت. کم کم که جلوتر رفتیم و ما اومدیم تولیدات ویترین ها رو شروع کردیم، طراحی و ساخت و اجرا، به سختی ها و مشکلات خیلی بیشتری برخوردیم، به دلیلی که درسته که این کار ترکیبی از هنر و صنعته، ولی خب یه موردهای فنی داره که توی جامعه ما بیشتر فکر می‌کردن که فقط باید آقا و تیم آقا باشن که بخوان این کار رو انجام بدن، شروع کنن و به اتمام برسونن بدون عیب و ایراد، بدون نقص فنی، و نمیتونستن بپذیرن که من به عنوان یه طراح میخوام که تیمم حتی خانومن اندازه‌گیری کنن ویترین ها رو و بتونن بدون ایراد، یعنی تا لحظه‌ای که ما ویترین رو تحویل نمیدادیم هنوز مطمئن نبودن که آیا واقعا اون ویترین مناسب مغازشون هست یا نه. ولی خب با ناامید نشدن ادامه تونستیم حتی این باگ‌های کارمون رو بگیریم و اعتماد مشتریان رو جلب کنیم که ما هم میتونیم. چه قسمت جالبی، یعنی شما حتی اون قسمت‌های دیتیل کارتون که مهمترینش اندازه‌گیری هم هستش رو تیم خانم داره انجام میده. و راضی با تیم خانم کار کردن؟ راستش رو ما بگو. ما خب خیلی جاها نیاز داشتیم که مثلا توی یک بخشی از کار توی مدتی گفتیم باید این کار مردونه است و باید آقا، ولی بعد هم به این نتیجه رسیدیم که نه، کار عجیب غریبی نیست که ما نتونیم انجام بدیم و اتفاقا بیشتر تاکیدمون رو بتونیم و انجامش بدیم. من حالا یاد یه خاطره افتادم. اولین ویترین طلا فروشی که می‌خواستیم تحویلشون بدیم و سفارش گرفتیم، خب با استرس خیلی زیادی بود، چون اولین کاری بود، یه کار خیلی سخت سنتی هم بود
خود اون بعد از اون که ویترین رو تحویل دادیم و همه چیز خوب و درست از آب در اومد، صاحب اون گالری به ما گفتش که واقعیتش همسایه های ما که میدونستن ما میخوایم ویترین رو عوض کنیم، به ما گفتن که واقعا ویترین رو دست یه خانم دادین که بخواد اینجا بیاد تو این وسعت کم یه جوری شو کنه این مانکنا رو که خوب دیده بشه، اندازه‌گیری دقیق بشه. و الان من استرس اینو داشتم که همسایه ها قرار بیان ببینن و خدا رو شکر خیلی راضی بود و خوشحال بود و گفتش که از این به بعد هر کسی گفت مثلا این ویترین خوبه، من کارت شما رو میدم و میگم قطعا مطمئن باشید که این ویترین که قراره بدین به این تیم انجام بدن بدون عیب و ایراد قراره انجام بشه. من میدونم شما نمایشگاه‌های مختلفی شرکت میکنی توی ایران و شاهد مسیر این اتفاقا بودم و سختی‌هایی که داشته، چالش‌های متعددی و بالا پایین‌های زیادی که میدونم به عنوان یک خانم کارآفرین مشخصاً وجهه هستی شما اینه که یه خانم کارآفرین هستین، با خیلی از داستان‌های چه فکر میکنم هم فرهنگی اجتماعی روبرو شدیم و هم ساختارهای که توی کشورمون داریم از نظر انجام و اجرای کارها. ولی دیدم که شما تو نمایشگاه‌ها حاضر شدین و توی نمایشگاه‌ها قوقا کرده بودی. یه ذره از این داستان واسمون بگو. در مورد نمایشگاه‌ها ما اولین سالی که می‌خواستیم شرکت کنیم ایدمون این بود که ما چطور بتونیم بازار هدفمون رو مشخصاً انتخاب کنیم یا پیدا کنیم. من به این فکر رسیدم که به جای بازاریابی حالا مویرگی یا حالا شهرهای مختلف، اولین بازاریابی و نشون دادن برندمون به این حالت بشه که توی نمایشگاه بین‌المللی غرفه داشته باشیم و اونجا خودمون رو معرفی کنیم و بدون فروش، حتی اگر یک دونه محصولاتمون نتونیم بفروشیم ولی به خاطر اعتباری که قراره کسب کنیم برندمون رو آشنا کنیم به گوشه حالا مخاطبینمون. اینجوری شد که یکی دو سال که گذشت و 2-3 سال مرتب شرکت کردیم، حتی اگر سلیقه‌ای می‌خواستیم سال 4 شرکت نکنیم نمی‌شد واقعا، به خاطر اینکه مثل این بود که جای خالی ما قرار اونجا حس بشه و یه سری مشتری‌ها منتظر بودن که توی سال جدید بیان توی نمایشگاه از کارهای ما دیدن کنن از شهرستان‌های مختلف ایران و برای من خیلی جذاب بود. حالا به غیر از اون شلوغی‌های نمایشگاه و نشون دادن رضایت مشتری‌ها، این که من از صفر این کار رو شروع کردم، چجوری کارا رو طراحی کردم، چجوری تولید کردم، چجوری فروختم و الان شاید جذابیت اصلیش این بود که من باید محصولاتمو ارائه میدادم، من باید میرفتم خودم معرفی میکردم و نشون دادم محصولاتمو که آیا فروش داشته باشه یا نه. و توی نمایشگاه اولین سالی که شرکت کردم اون جذابیت این بود که من بودم و محصولاتم بود و مشتری ها می اومدن پیش من و درخواست میدادن و سفارش ثبت میکردن که ما این محصولات رو میخوایم و خیلی حالا رضایت داشتن. این برای من جذاب بود. کم کم به این فکر رسیدم که شهرستان‌های مختلف شرکت کنم و بعد از اون برای به روز رسانی و اینکه عقب نمونیم از بازارهای هدف، نمایشگاهی خارج از ایران رو به نیت اینکه فقط ببینم کارا رو و اینکه توی دنیا چه اتفاقاتی داره میفته و دیدن کردم از نمایشگاه و همچنان میرم ببینم که چه اتفاقی قرار بیفته و ما چه کارهایی میتونیم انجام بدیم که شاید ذهنمون بسته باشه نسبت به این قضیه. واقعا عالیه. یه نکته‌ای که هی منتظرم بشنوم و هی نمیگی، اسم برندتو بگو، حتما خیلی‌ها الان دوست دارن بشنونش. بله، ما اسم برندمون ارشیا باکس هست، تولید جعبه جواهر و دکوراسیون. و چرا ارشیا باکس؟ پسر من اسمش ارشیا هست و 21 سالش هست. وقتی که من این کار رو شروع کردم به ذهنم این رسید و نیتم این بود که این برند رو به اسم پسرم. خیلی هم عالیه. یعنی برندی که قشنگ توش حس خانوادگی واسط وجود داره، یعنی گذاشتن زمینش انگار هیچ. شاید خیلی وقتا پیش اومد این، میدونم چالش‌های مختلف داشتی، خیلی دوست دارم چالشاتو بشنویم. خب خیلی سختی. حالا اسم انتخاب این اسم هم حالا اینو من بگم که من از این اسم انرژی میگرفتم، جاهایی که کم می آوردم، جاهایی که شاید خیلی وقتا شد که توی این
راه من کم می آوردم، به بنبست می رسیدم، شکست می خوردم. اما اسم ارشیا من دوباره انرژی زیاد به من میداد که خب یک نفر هم شاهد این مشکلات و مسائل من هست، ولی خب دوست داره پیشرفت من هم ببینه. یعنی من از این اسم واقعا انرژی می گرفتم. چالش های خیلی زیادی، ولی تنها چیزی که تونست ادامه دار کنه این مجموعه رو ناامید نشدن و ادامه دادن تو هر شرایطی. یعنی فقط ادامه و پشتکار بود. واقعا خانم‌های ایرانی، من میتونم بگم کارآفرینای خانم ایرانی جزء اسطوره‌های استمرارن، چون نه فقط اینکه چالش‌های خانوادگی رو باهاش روبرو میشن، چالش‌های اجتماع هم هستش با همه ساختارهایی که شاید کمر خیلی از مردای ایرانی رو ممکنه توی کسب و کار بشکنه، ولی یه خانم مثل شما که روی ارزش‌هاش وای میسه و این مسیر رو میره، واقعا جای افتخار داره که توی این مسیر قدم برمی‌داری. دوست دارم یکی از اون بزرگترین چالش‌هایی که تجربه کردی رو بشنویم، چون دونستن ببین خیلی از آدم‌ها فکر می‌کنن همیشه ساده اتفاق میفته، یه نفر این که شانس داشته، ولی هم شما هم من میدونیم که اصلا پارامتر شانس نداریم، پارامتر تلاش و استمرار داریم. میگن که شانس برای کسی به وجود میادش که داره تلاش میکنه، پس عملا شانس وجود نداره، استمرار و تلاشه. در رابطه با شانسی که فهمیدیم، من یه جایی به این نتیجه رسیدم که واقعا هیچ شانسی برای هیچ کس وجود نداره. تعریف شانس فقط استفاده کردن از فرصت هاست. یعنی اونجاست که اسم شما میذاریم شانس، یعنی که فرصت ها رو ببینی و به موقع ازش استفاده کنی، این میشه معنی شانس. ولی شانس دیگه ای وجود نداره که معجزه‌ای باشه. خب چالش که خیلی زیاد من توی مسیر راهم داشتم، ولی چالشی که همیشه اذیتم میکرد و خیلی زمان برد و اذیت شدم تا به یه نتایجی برسم که با این مشکل یا مسئله بتونم کنار بیام، به خاطر خانم بودن خودم بود، مادر بودن خودم بود که موقعی که این کار شروع کردم خب من مجبور بودم ساعتهای زیادی کار کنم و شاید از اون محیط خونه مجبور بودم یه ذره دور باشم یا حتی اون موقع از ارشیا دور باشم. این خیلی اذیتم میکرد و تنها مسئله‌ای که ممکن بود منو ناامید کنه و فکر کنم نمیتونم ادامه بدم این موضوع بود، وگرنه هیچ چیز دیگه، هیچ سختی، نداشتن فروش، تولیدات خوب و خراب، مثلا نداشتن تولیدات خوب، خراب شدن ها، نیروهای حالا مشکل ساز برن بیان یا حالا نتونیم اداره کنیم، اینا هیچ کدوم برای من مسئله نبود. ولی اینی که چجوری بتونم مدیریت کنم مادر بودنم رو، زن بودنم رو و کارم رو، دو تا مقوله جدا بود. خیلی کار سختی بود، ولی واقعا دیدم که میشه. هم یه مادر بود، یعنی اجازه نداد چالشی تو زندگی یا تربیت یا حالا پرورش فرزندت داشته باشی، هم میتونی که یه مدیریتی داشته باشی، یه کاری رو به نتیجه برسونی. ولی خیلی سخت بود، نمیتونستم با خودم اینا رو روی دو تا کفه ترازو بذارم. اوایلش خیلی سخت. تو حالا یه اتفاق دیگه هم افتاد که تو 6 سال بود که بیزینس رو بر اساس زمانی که داری خودت میگی پیش برده بودی که فرزند دومت ایلیا هم اومد. بله و دیگه اون چالشایی که به هر حال یه فرزند جدید، یعنی یه فضایی که واقعا جای تبریک داره. بعد از ایلیا خیلی مدیریت کردن، یعنی بر حسب تجربه‌ای که داشتم راحت تر بود و واقعا تنها هدفم این بود که هیچ خلایی نه تو زندگی شخصی نه توی کار ایجاد نکنم و بتونم هر دوتا رو مدیریت کنم. یعنی نه اینکه از حالا فشار کاری توی خونه تاثیر بذاره یا از خونه کم باشه یا از بچه‌ها بتونم کم کنم به خاطر کار. واقعا اتفاق دیگه تا از یه جایی به بعد نیفتاد. خب برگردیم بریم سراغ قسمت فنی کارمون دوباره. من میدونم که شما یک خلقی رو دارین به وجود میارین، چه توی حوزه جعبه‌های جواهر باشه چه حوزه دکوراسیون مغازه. خیلی دوست دارم این فضا رو به همون توضیح بدی که این پروسه از کجا شروع میشه و به کجا میرسه و کجا ختم میشه. در رابطه با اینکه چجوری این طراحی‌ها شروع میشه یا به ذهن میرسه، یه بخش بزرگیش به دلیل اون عشق به کاره و اینکه توی تجربه کاری ذهن بیداره و مرتب داره فکر میکنه که چه کاری انجام بدی، چه نوآوری انجام بدی توی کارت
که بتونی به روز باشی. یه بخشش از اون عشق کار و تجربه‌ای که هستش میاد، یه بخش مهمترش به روز بودن در دنیا، حالا چه دنیای مجازی چه همون نمایشگاه‌های بین‌المللی توی دنیا، یا از رقیب هایی که توی دنیا دارن خیلی نامبروانن و دارن کار میکنن، میشه ایده گرفت و همون ایده پردازیایی که توی دنیا هست باز ذهنتو بازتر میکنه یه کار متفاوت تری انجام بدی. هر کدومش شدنی باشه و یا روی اولویت برتری داشته باشه شروع میکنیم و به نتیجه میرسیم. توی دنیا که اشاره کردی، بزرگترین و قوی ترین مجموعه‌ای که هستن خارج از اسمشون مال چه کشورهایی هستن؟ خب خیلی برندهای معروف تو دنیا، به برندهای بزرگی هست توی دنیا، ولی برندی که من خیلی دوست دارم و توی همیشه دنبالش میکنم و خیلی برام جذاب هست توی ایتالیا هست که اون برند هم تو تمام نمایشگاه‌های دنیا شرکت میکنه و مجموعه خیلی بزرگ و بروزی هست توی دنیا. چقدر جالب. و تو همین فیلد کار دارم میکنم؟ دقیقاً، فقط بسته‌بندی و دیسپلی ویترین های طلا فروشی ها. خب با توجه به اینکه این همه شرکت بزرگ هستن تو دنیا، حالا چین که قطعا حجم بزرگی رو داره تولید میکنه و برندهای اروپایی که به هر حال جعبه هایی که هستش فقط تا اونجا که میدونم فقط جعبه های اونها احتمالاً جعبه های ساعت و اینا رو هم تولید میکنن، درسته؟ با بودن همچین برندهایی اون فضای نوآوری و خلاقیت رو تو چطوری بهش میرسی؟ چه اتفاقی میفته با توجه به اینکه ما یک فرهنگ متفاوتی رو داریم مخصوصا تو دیسپلی و ویترین مغازه ها نسبت به اروپایی ها؟ بله دقیقاً. در رابطه با دکور مغازه ها و ویترین هاشون، خب سبک ما یه سبک سنتی بود و مشتریان ما به شدت تعصب رو اون سبک‌های سنتی داشتن و وقتی که مثلا توی بازار طلا یا خیابونی که بورس طلا فروشی نگاه می‌کردم، از دید یک مشتری می‌دیدم تمام ویترین ها شبیه به همن، فقط بازی با رنگ هست، اونم رنگ‌های محدود بین 3 تا 4 رنگ مشخص. ولی خب توی دنیا این اتفاق نمی افتاد، شخصی سازی می شد، انگار که هر شخصیت هر برند یک رنگ بود، یک شکل بود، ولی این رو جا انداختن و توضیح دادن برای کسب بازار خیلی سخت بود و خیلی چالش زیادی برای ما داشت. ولی باز از طریق همون نمایشگاه ها ما تونستیم یه سیستمایی ارائه بدیم که مشتری جذبش بشن و متوجه بشن که میشه همچین کارهایی که انجام داد برای نوآوری، برای جدیدتر شدن. و حالا دنیای مجازی هم که امروز خب همه مشتری درگیرش هستن، همه آدم ها، باعث شد که ببینن یه محصولاتی هست که خیلی جذابه ولی ما نداریم. ما اومدیم اونا رو شخصی سازی کردیم، تولید کردیم، حتی برای خودمون بدون سفارش، که بدونیم که ما هم میتونیم این کار رو انجام بدیم و به جایی رسیدیم که بدون سامپل، بدون نمونه، حتی از ایده‌ای که مشتری داره و توی ذهنش هست و میتونه روی کاغذ، من بعضی وقتا میگم روی کاغذ بکشیم ببین چی تو ذهنتون هست، چی دوست دارید، ما اون رو میتونیم برای شما پیاده کنیم و خیلی خوب نتیجه گرفتیم. چه آینده‌ای رو برای کسب و کارت متصوری نگاه؟ آینده رو من متصور نیستم، یه سری هدف‌ها دارم، اینجوری بگم که بهتره که به حالا دقیق تر بگم. هدف من تو مرحله بعدی از کارم صادرات خیلی جدیه که تا حدودی هم داریم توی کشورهای عربی، ما صادرات رو داریم ولی خیلی جدی‌تر میخوام و حتی به اروپا میخوام فکر کنم و شروع کنم و به جای بازدید از نمایشگاه‌های روز دنیا، شرکت در نمایشگاه‌های روز دنیا رو دوست دارم که تجربه کنم و حتما نیاز دارم که باید انجامش بدم. آفرین عالیه. من خودم همینجور دارید حالا نمایشگاه‌ها هم شرکت میکنم هم کنفرانس‌ها، واقعا ارتباطات زیادی رو به آدم اضافه میکنه و یه نکته که بچه خیلی مهمه اینه که این فضای نمایشگاهی فضای نتورکینگه و اون ارتباطات آدمو گسترش میده و ممکنه یه نفر بیاد تو اون فضا 1 سال 2 سال 5 سال هم خرید نکنه ولی سال 6م بگه واسه یه کاری ذهنش هستش که ارشیا باکس هستش، خانم نگار هستش، من برم سراغش این کار رو انجام بدم.
و این مقطعی نگاه نکردن به یه بیزینس که چون داری جدیش نگاه میکنی به شدت داره کمک میکنه که الان بخوای اینطور. حالا به عنوان یه ایرانی ورود توی نمایشگاه خارج کشور دغدغه واسط هستش یا نه؟ برای شرکت در نمایشگاه به نظرم نه، راهش رو میشه پیدا کرد. آفرین. اون مصر بودنه بیشتر نتیجه میده. اینکه بخوایم فکر کنیم محدودیت هایی داریم قطعا راه حلش هست. آفرین آفرین. نگار، واسه هم جالب بدونم که تو به عنوان یک مدیر و رهبر خانم توی مجموعه‌ای که همه خانم هستن، یعنی اکثرا خانم هستن تا اونجایی که من میدونم، و خب کارهایی رو انجام میدن که خب جزئیات بسیار زیادی توش وجود داره. یعنی شاید مثلا یه جعبه رو همه نگاه کنن، اوکی آقا این جعبه مثلا چه اجزایی رو داره، میشه به همون توضیح بدید؟ چند تا قسمت داره یه همچین جعبه‌ای که همه ممکنه باز بکنن و خیلی ساده بازش بکنن، ببندن بزنن کنار، چند تا قسمت داره؟ تولید یک جعبه برعکس حالا به قول شما ظاهری که دارید میبینید یک جعبه است، یه روکشی شده و تمام یه محصولی توش قرار میده، خیلی مرحله های زیادی داره. یعنی هر قسمتش یه خط تولید داره، چند نفر دارن کار میکنن روی مرحلهش. در نهایت مونتاژ این کار واقعا کار سختیه. اینکه شما نگاه کنی جعبه رو بدون عیب و ایراد بخوای تولید کنی، علاوه کیفیت، تمیزی کار، حتی رنگ بندی، مچ کردن رنگ ها با هم، واقعا یه پروسه تولید سخت داره و فکر شده داره. و اینکه تو زمینه مدیریت و رهبری با یه همچین تیمی که خب به هر حال یه مقدار تابوه توی مجموعه ما که بتونن یه مجموعه این شکلی رو هر کسی مدیریت بکنه، من خودم تو ذهنم کار ساده ای نیست اصلا یه همچین موضوع. خیلی دوست دارم، شاید هم ببخشید بی احترامی نباشه به کسی، ولی چون انجامش ندادیم بلد نیستیم. شاید هم خیلی الان انجامش داده باشن، ولی خیلی دوست دارم بدونم که تو به عنوان یه رهبر بانو چطور داری اینو منیجش میکنی؟ چه اتفاقاتی در رقم میخوره برای تو مجموعه داره رقم میخوره واسه همچین داستانی؟ چالشات چیه؟ خب شاید من دنبال چالشم. شاید از بیرون نگاه کردم این قضیه خب به شکلی باشه که خیلی سخته کار کردن یک کاری که ترکیب هنر و صنعت و فن هست با خانم ها انجام بشه. ولی شاید به دلیل اینکه من خودم خانم هستم برام خیلی راحت‌تر و بهتره، به دلیل اینکه جزئیاتی که توی ذهن من میگذره، اون ذات جزئی نگری، دقت یا دیسیپلین داشتن توی کار، به هر حال هر خانومی توی حوزه‌های این دقت رو و این جزئیات رو داره. میشه همون جزئیات، همین روحیه رو هدفمند کرد که توی خط تولید ازش استفاده کرد. و چالش هایی که نسبت به خانم ها داشتم این بود که خب نسبت به آقایون وقت محدودتری داشتن، مسئولیت های دیگه ای داشتن توی زندگی، حالا یا مادر بودن یا بالاخره برای همسرشون یا حالا دختر خانواده. این چالش ها رو داشتم من، ولی سعی کردم که با آگاه کردنشون که کار از زندگی شخصی جداست، یعنی دو تا مقوله جداست و کسی که میخواد شاغل باشه یا یه فن و یه حرفه‌ای داشته باشه باید بپذیره که یه شرح وظیفه دیگه هم داره، یه مسئولیت دیگه هم هست و بهترین شکل باید اون رو انجامش بده. این که تونستم کنار خانم ها تا الان کار کنم و رضایتشون رو به دست بیارم این بود که به عنوان یه خانم من کنار خانم ها بودم، نه اینکه حالت ریاست یا کارفرمایی داشته باشم. درکشون میکردم احساساتشون رو، اونجایی که کار رو نمیتونستن انجام بدن، توی آموزش بودن یا توی تولید یا تو هر مقطعی که بودن کنارشون بودم. سعی کردم همراهیشون کنم تا به اونجایی که هم خودشون دلشون میخواد هم من دلم میخواد بتونم برسن توی خط تولید. همین درک متقابله و همراهی کردن کلا دیگه چالشی برای من نداشت که با خانم ها کار کنم. و اگه یه نکته بخوای به دوستانمون بگی، مخصوصا این خانمایی که میخوان نقش کارآفرینی رو داشته باشن و تو دنیا باشن و اثر خودشون رو بذارن، چه نکته‌ای رو میتونی بهشون بگی؟ به نظر من فقط به یک نقطه نگاه کردن، به همون سمت آروم آروم راه رفتن بدون بی‌انگیزگی، بدون ناامیدی میتونه که موفقشون کنه. فقط ادامه و ادامه.
یه دنیا ممنونم نگار ازت، واقعا لطف کردی که تو این وقت محدودی که تو استانبول داشتی و میدونم که کارهای مهمی رو اومده بودی انجام بدی و واسه مجموعت این وقت رو واسه ما آزاد کردی. یه دنیا ازت ممنونم. مرسی از شما که ما رو همراهی کردین. توی یوتیوب کانال من که توانا عسکری هستش ما این ویدیو رو کاملش رو داریم و ما این ویدیو رو روی کانال یوتیوب من که توانا عسکری هستش انتشار میدیم. خوشحال میشیم که کامنت بذارین. مطمئنا هم من هم نگار جان خوشحال میشیم که کامنت های شما رو بخونیم و با نظراتتون آشنا بشیم. به هر حال آوردن اشخاصی مثل نگار جان که توی دنیا دارن رنگی رو اضافه میکنن و دارن ارزش هایی رو به این دنیا اضافه میکنن جلوی دوربین برای اینکه شما هم بشنوین واسه من خیلی با ارزشه و امیدوارم که شما هم دوستانی رو اگه دارین معرفی بکنین که ما هم بتونیم بیشتر باشون آشنا بشیم و جلوی دوربین بیاریم و توی سری های بعدی که به حمایت شما هم احتیاج داریم بتونیم این افراد رو تو جامعه بیشتر و بیشتر بیاریم، به خاطر اینکه کارآفرینی یکی از بزرگترین ارزش‌هاییه که ما باید تو جامعهمون گسترش بدیم برای اینکه تاثیرگذاری افراد تاثیرگذار جامعه، ارزش‌هایی که دارن ایجاد میکنن به چشم جامعه بیاد و بدونن که جامعه بفهمه که این آدم‌ها چقدر با ارزش و الماسی هستن تو جامعه ما و واقعا کمک میکنن به جامعه ما. مرسی نگار، خوشحال میشیم که اگه نکته هم داری شما بگی، خیلی حتما ازت انرژی گرفتن. خواهش میکنم. من واقعا میخوام از شما تشکر کنم، از شما، از تیم خوبتون و اینکه بگم که شاید شما از دغدغه ها و سیستم کارهایی که انجام میدن کارآفرینا یا مجموعه ها شاید خیلی از نزدیک با خبر نباشین، اما آموزش هاتون، نکته هاتون که توی حالا پیجتون من دنبال میکنم، نکته های کلیدی دارید و حالا سرتیترهای کلیدی دارید که میگید این بحثا رو برای ما یه جرقه است، برای من و خیلی از مجموعه‌ای که دارن یه بیزینسی رو اندازی میکنن یا دارن ادامه میدن خیلی انگیزشیه و باعث میشه که اون نکته یه تقلبی باشه برای ما که بریم دنبالش و بقیهش به خودمون بستگی داره. من واقعا استفاده میکنم از حرفای شما و خیلی ممنونم از دعوتتون. قربان، متشکرم. مرسی.